اسیز خواننده نسل جوان. بلک دوگز سلامتی آقا استی بچه بلک دوگز بیبی شکسته دل من نشاهم نبزیر من همون شورشیم یاقی خسته پیر من همون بهرام افشاری در فسیل همکنون در سینماهای سراسر کشور. خب بازم یه برنامه دیگه، یه شو رنگارنگ از تلویزیون ملی. امشب هم یه گروه تازه نفس داریم، یه گروه خوب بلک دانس. یه معرفی بکن بچه‌ها رو. بله داداشم سعید آهنگساز گروه ما است و صفا هم که ترانه‌سرای گروه ماست. از خودشم اسیز خواننده نسل جوان. البته من خواننده همه نسل‌ها هستم، پیر، کودک، فرتود، ولی تمرکزمون رو کردیم تو نسل جوان. تمرکزمون رو گذاشتیم رو نسل. آره. آمریان فیلم تقدیم می‌کند. بازم یه برنامه دیگه، یه شو رنگارنگ از تلویزیون ملی. این شما، این هم صحنه رنگارنگ. سه دوست، سه یار، آنها به دنبال چه هستند؟ سه ناموس پرست دنبال چی میگردن؟ ناموس. داستان هم عشقی هم جنگی. بی خود عشقی مشقی ها. دختر دور باید نمیرم این سیاه چشاتو در بیارم. فسیل عاشقانه‌ای به بلند قامتی این مرد که می جنگد، می خواند، هر خطری را به جان می خرد برای عشق. ما کاریو کردیم که هیچ گروهی تا حالا تو رنگارنگ نکرده. نفشه دیگه. داره به شخص شخیص اعلیحضرت توهین میکنه. خاموشش کن. شاه دل تویی و ما 3 و 4 ایش نیست. زنده باشی همیشه اعلی حضرت عزیز. زنده باشی همیشه اعلی حضرت عزیز. با فسیل به دهه 50 سفر کنید. بلک دوگز با هنرنمای ستاره سینما بهرام، هادی، صفا، قصاری و ملکه صحنه‌ها الناز. فسیل بریم اینو ببینیم. بله. کارگردان کریم امینی، تهیه کننده سید ابراهیم آمریان. ویژه برنامه سینماهای سراسر کشور